السلام علیکم، خوش آمدین به خبرهای این هفته. با من عزیزالله دلنواز از وایس آف هزاره نیوز. دوستایی که وایس آف هزاره نیوز سابسکرایب نکرده حتما سابسکرایب کن و از مختلف اپدیتس ما بین معاشره هزاره و خصوصا درباره اقوام هزاره معلومات گرفتن میتونیم. قد از ما باشین تا آخر. اول سرخط خبرهای مهم امروز. حادثه ترافیکی رود بایپاس که نزدیک هزاره قبرستان صورت گرفت، چندین زخمی و چندین کشته تا جای گذاشت. قتل دو جوان هزاره در اسپینی رود توسط افراد ناشناس صورت گرفت. تو تاکیدای زوستانی اسکولی که از اسکول تو تاکیده در مختلف جاهای پیکنیک موره و خصوصا در دیم یا پس پشت در کو برای پیکنیک برشده موره قد یونیفرم اسکول. مادر پدر استاد بیخبر است اولاد و این معاشره از اون طرفی چی مورایی هستیم. خدا را معلوم، خدا خیری تمام موره پیش کنه. هفتهوار سمینار مصباح ایژوکیشنل اکیدمی که در عزیز سمینار استاد حسن حسینی صاحب درباره انسان کامل نوجوانای قوم را معلومات داد و مکمل درس و تعلیم دادند. ما بسیار زیاد تشکری منیم از مصباح ایژوکیشنل اکیدمی اند ویلفیر سوسایتی که از گذشته چندین سال خدمات خود در بین مزی معاشره انجام میده. کشته شدن دو بچه جوان حاضره توسط فرد ناشناس در اسپینی رود که دو شب پیش واقعه صورت گرفت و بسیار در بیرحمی این دو جوان از ما در شهادت رسید و دیشب الحمدلله از طرف پلیس تانه که انویستیگیشن شده، تحقیقات صورت گرفت، قاتلش هم گرفتار شده. این بسیار جای افسوس است که در جوانای از ما در مختلف حادثه جان خوره از دست میده و ما تمام بازم یک دفعه دیگه در غمی از این جوانای خو مندیم و ششتیم در سر گلیم غم. امید منم که دوباره قومه یکم احتیاط کنه و بعد از این از طرف شاوسند علمدار رود یا از علمدار رودی طرف نه که واقعیت بسیار زیاد میشه. امروز نه حادثه بس که از بله رود بایپاس در نزدیکای هزاره قبرستان بس در غوچی پریده بود، چندین زخمی و چندین کشته در جای گذاشت. زخمی ها تعداد بسیار زیاد است و کشته ها تا 5 نفر است که بسیار واقعی دلخراش است. ما بلده تمام اعضای خانواده تسلیت میگیم و امید منم که تو تاکیدونی اولادا از اسکول بخی زیاد شده در بین معاشره هزاره. باید تمام والدین اوشوگوشی سون اولاد چه باشه و اسکول هم ذمه داریش است که اولادا را توخنه که اولادا کجا موره نموره و ریپورت مکمل اولادا را بده. تو اولاد ریزه که از اسکول تو تاکیده بودک در دیم رسیده بود و ای هم فوتو و غیرش است. ناگفته نمونه اگر مادر پدر در زودترین وقت اگو اقدام نگرفت و اوش و گوش خوراسون اولادای خو نگرفت، در زودترین وقت اولاد چی کلانترین نقصان در دست مادر پدر خو میده. مصباح ایژوکیشنل اکیدمی اند ویلفیر سوسایتی شعبه امور و تربیتی تزیر اهتمام هفتهوار درس اخلاق خورا منعقد کرد که استاد محترم آقا حسین حسینی درباره انسان کامل نسل نو را آگاهی داد. در ازی درس اخلاق جوانان در تعداد زیاد شرکت داشت. ناگفته نمونه مصباح ایژوکیشنل اکیدمی اند ویلفیر سوسایتی از گذشته چندین سال خدمت خورا در بین معاشره هزاره انجام میده. دعاگو است که اینا همیشه کامیاب و سربلند و سرفراز بمونه. همیشه اداره خیریه را همدستی و همکاری کنین تا که کامیاب پیش بره. ایران دهها موشک به سمت اسرائیل شلیک کرد. رسانه های وابسته به سپاه پاسداران ایران سه‌شنبه شب اعلام کردند که ایران به سمت اسرائیل حمله موشکی کرده است. خبرگزاری
تنظیم گزارش داده که این موشک‌های پلاستیکی از منطقه آذربایجان شرقی به سمت اسرائیل شلیک شده اند. ارتش اسرائیل تایید کرده است که حملات موشکی ایران همچنان ادامه دارد و از شهروندان خود خواسته است تا اطلاع تنوعی در مناطق امن بماند. بر اساس گزارش‌ها چندین موشک در مناطق تل آیو نزدیک دریای مرده و این مناطق شاروان برخورده اند. ویدیوهایی که در شلیک‌های اجتماعی منتشر شده اند نشان می‌دهند که موشک‌های ایران به خاک اسرائیل اصابت کرده اند. تاکنون جزئیات بیشتر در مورد تلفات احتمالی این حملات موشکی معلوم نیست. نخست وزیر اسرائیل در یک پیام ویدیویی گفت که جمهوری اسلامی ایران بسیار کلان اشتباه کرده که صدها موشک طرف اسرائیل پرتاب کرده. ما این کارش را بغیر جواب نمیدیم و این قانونی از موست که هر کس بله از مو حمله کنه مو هم حمله مونیم. دبیر کل سازمان ملل محترم گوتریش دبیر کل سازمان ملل متحد در بیانیه حملات موشکی ایران به اسرائیل را محکوم کرده و خواستار متوقف فوری این حملات شده و اظهار داشته ما به شدت نیازمند آتش بس هستیم. ایران این حملات را با تایید شورای اعلی امنیتی ملی آغاز کرده است و سپاه پاسداران هشدار داده که در صورت واکنش اسرائیل